نمایشنامه هملت اثر شکسپیر. آیا شریفتران است که ضربات و لطمات روزگار نامساعد را متحمل شویم، یا آن که سلاح نبرد دست گرفته با انواع مشکلات به جنگ رویم؟ مردن، خفتن و شاید خواب دیدن. آه، ما هم اینجاست. آن زمان که این کالبد خاکی را بشکافیم، درون آن رویاهای مرگباری می‌بینیم. ترس از همین رویاهاست که عمر مصیبت بار را انقدر طولانی می‌کند. زیرا اگر انسان یقین داشته باشد که با یک خنجر برهنه می‌تواند خود را آسوده کند، کیست که در مقابل ظلم ظالم، تفرعن جابر، تکبر متکبر، دردهای عشق شکست خورده و رنج‌هایی که لایقان صبور از دست نالایقان می‌بینند تن به تحمل دهد؟ تفکر و تعقل ما همه را ترسو می‌کند و عزم و اراده هرگاه با افکار احتیاط‌آمیز توأم گردد، رنگ باخته صلابت خود را از دست می‌دهد و به مثابه همین خیالات بلند عمر مصیبت بار انقدر طولانی می شود. سلام، من علیم و شما در حال دیدن قسمت 13 هستید. اگه شما هم مثل من برای تولید کردن محتواتون از میکروفون استفاده میکنید، اینو باید در نظر داشته باشید که صداتون از لطمات روزگار نامساعد را متحمل شوید، یا آن که سلاح نبرد دست گرفته با انواع مشکلات به جنگ آیید. به مردن، خفتن و شاید خواب دیدن، آه مانم باید تبدیل بشه. یعنی چی؟ یعنی نویز ها رو باید برطرف بکنید. برای این کار بیاین وارد نرم افزار پریمیر بشیم. خب من ویدیوی مورد نظرم رو وارد نرم افزار میکنم، از قسمت افکت به نویز رو سرچ میکنم، حالا اونو میکشم روی صدایی که دارم. از این قسمت بخش ادیت دو گزینه برای من در نظر گرفته که میتونم با این دو تا گزینه بازی بکنم تا جایی که به اون صدایی که میخوام برسم. به همین راحتی میتونید نویز صدای ویدیوی خودتون رو بگیرید و محتوای با کوالیتی بالاتر رو ارائه بدید. من برای ویدیوی خودم از یک هدست معمولی ریزر استفاده میکنم و نویز صدای ویدیومو میگیرم. مرسی که با من همراه بودید. تا قسمت بعدی، فعلا.